به نظرتون ماه خونین یا ماه گرفتگی اخیر ربطی به مسائل اخیر خاورمیانه داره؟ اصلا پدیده نجومی ماه گرفتگی چرا اونقدر از نگاه آسترولوژی مهمه؟ اینا مسائلی که میخوایم توی این ویدیو در رابطه باهاشون صحبت کنیم. اول باید یه توضیح در رابطه با آسترولوژی بدم. این کلمه یه مقدار ثقیله، آدمی که ندونه فکر میکنه که او عجب چیزی حالا پشت این قضیه است. آسترولوژی یا اختربینی یه شاخه رایج توی شبه علمه که ادعاش اینه اجرام آسمون بر زمان و زمین تاثیر میذارن. حالا ما چند وقت پیش یه مصاحبه داشتیم با آقا رضا، تجربه‌گر نزدیک به مرگی، که خبر از وقوع یه سری اتفاقات یا بهتر بگم سلسله اتفاقات پیش رو میده. یعنی توی سال 1404 سه اتفاقات میافته. یکی از نکاتی که خیلی بهش اشاره میشه وقوع دو تا پدیده ماه گرفتگی توی سال آینده هستش. ما الان سال 1403 هستیم، اواخر سالیم. عیدتون پیش مبارک. ایشون توی تجربه نزدیک به مرگشون وقایع آینده رو به این صورت دیده بودن که یه سری اتفاقات عجیب غریب قراره بیفته و بعد یه سری مطالعاتی هم داشتن بنابر تجربه‌ای که داشتن. مطالعاتشون هم گفتن، کتابایی که مطالعه کرده بودن گفتن که غیبت نعمانی بودش، یکم غیبت شیخ طوسی بودش. اگه ویدیوی ایشون رو ندیدید میتونید از این بالا بهش دسترسی داشته باشید. البته توی دیسکریپشن و اون کپشن متن پایین ویدیو هم میتونید اون ویدیو رو حتما برید ببینید. به نظر من خیلی تجربهشون عجیب غریبه. مخلص کلام این بود که آقا دو تا واقعه ماه گرفتگی داریم. یکیش همین چند روز پیش بود، یعنی 23 اسفند ماه، که خیلی هم مهم بود. البته نه از نگاه شیعه بلکه از نگاه چند تا فرقه مذهبی اهمیت زیادی داشت، اونم اهمیت خیلی زیاد. حالا از قضا اون چند تا فرقه ایران رو لحاظ تاریخی و همچنین شیعه رو به خاطر مسائل اعتقادی دشمن شماره یک خودشون میدونن. حدود 90% جمعیت ایران هم شیعه هستن. یه دو تا چهار تای خیلی ساده هستش. مثالش میشه این: ما با همسایه کوچمون مشکل داریم، یکی از همسایه‌مون هست توی کوچمون باش مشکل داریم. حالا این همسایه‌ای که باش مشکل داریم هر موقع که ماه گرفتگی ایجاد میشه فکر میکنی که قراره کشته بشه، فکر میکنی که ما قراره بریم اون رو بکشیم، چون ما باش دشمنی داریم و عامل کشته شدنش رو ما میدونه، چون احساس خطر داره میکنه برای بقای خودش، میخواد ما رو از بین ببره. درسته در وهله اول برای ما ماه گرفتگی مهم نبود، اما چون اون احساس خطر کرده که ما دشمنشیم، پس ما هم باید احساس خطر بکنیم. این عین عقلانیته. حالا چرا من دارم این حرفا رو میزنم؟ من که توی حوزه سیاست و منطقه و اینا فعالیتی ندارم. دلیلش اینه که تا الان دو تا عزیزی که من باشون صحبت کردم از یه واقعه یکسان دارن صحبت میکنن. یکیشون آقا رضا بود که چند وقت پیش باهاش صحبت کردیم که ویدیوش رو معرفی کردم. یکیشون هم خانم ابوعلی هستن. آقا رضا تجربهش مربوط میشه به سال 84، خانم ابوعلی تجربهش مربوط میشه به سال 1379. حالا خانم ابوعلی وقتی تو سال 79 این اتفاق براشون میفته حدود 40 ساله بودن و توی اون سال حمله عربستان به یمن رو در سال 94، یعنی 1394 تقریبا میشه 14 سال بعد از تجربهشون باخبر میشن و اون واقعه رو میبینن. نکات دیگه ای رو هم دیدن که به نظرم باید باهاشون صحبت کنی و باید حتما صحبت‌هاشون رو شنید. این میگم عین عقلانیته. برای مصاحبه هم چون سنشون یکم بالاست و سنشون زیاد ارتباط خوبی با ابزارهای ارتباطی ندارن، مثلا با واتساپ و اینا خوب نمیتونن کار کنن و ما باید به صورت حضوری خدمتشون برسیم. برای همین به حمایتتون نیاز داریم. ما باید سفر کنیم به شهری که ایشون زندگی میکنن و یک برنامه با کیفیت سعی کنیم ضبط کنیم که خب به کمک شما نیازه. اگرم که دوست دارید برای ساخت این برنامه بهمون کمک کنید و سهمی داشته باشید، میتونید از طریق شماره کارتی که این پایین من براتون زیرنویس میکنم همراه ما باشید تا بتونیم این مصاحبه رو به صورت با کیفیت انجام بدیم. خب بریم سراغ
خب بریم سراغ ماه گرفتگی و ببینیم که چجوری اینقدر مهم شده. نگاه اوانجلیست ها که یه فرقه مسیحی هستن با یهودی ها توی این زمینه متفاوته. توی متون یهودی مثل کتاب یوئیل یا تنخ، ماه گرفتگی که ماه توش به رنگ خون در بیاد به عنوان نشونه‌ای از تغییرات بزرگ، قضاوت الهی و وقوع رویدادهای مهم اومده. جالبه بدونید که ماه گرفتگی اخیر اصلاً ماه خونی نبوده و صرفاً یه ماه گرفتگی ساده بوده، ولی چون توی جهان غرب، یعنی تو غرب جهان بهتره بگم، قابل رؤیت بوده، اهمیت پیدا کرده. رویداد مهم هم میتونه شامل سقوط یا تغییر حکومتی باشه که یهودی هستش. توی تلمود هم اومده این ماه گرفتگی یا خورشید گرفتگی ممکنه نشانه‌ای از نگرانی و بلا برای بنی اسرائیل باشه. فیلون اسکندرانی که یه متفکر و مفسر یهودی هم هستش میگه که ماه گرفتگی ها میتونن نشانه از مرگ پادشاهان یا سقوط یه شهر یهودی باشن. از نگاه اوانجلیست ها هم ماه گرفتگی اغلب به عنوان نشونه ای از وقایع آخر زمانی یا هشداری الهی هستند. مثلا توی بخشایی از کتاب مکاشفه گفته شده که وقتی ششمین مهر را گشود زلزله های بزرگ رو خواهد داد و خورشید سیاه خواهد شد و ماه سرخ. منظور از مهر ششم همون مفهوم گشودن مهرهای هفتگانه هستش که توی کتاب مکاشفه یوحنا اومده. باز کردن مهرهای هفتگانه یکی از نمادین ترین صحنه‌های مربوط به رویدادهای آخر زمانی از نگاه اوانجلیستا هستش. طبق کتاب مکاشفه تنها مسیح شایستگی باز کردن توماری با 7 مهر رو داره که توی دست راست خداوند هستش و این تومار هم نماد برنامه الهی برای داوری نهایی و پیروزی نیکی بر شر هستش. یا کتاب یوئیل که تو یه بخشش گفته شده که خورشید به تاریکی و ماه به خون تبدیل خواهد شد پیش از آمدن روز بزرگ و مهیب خداوند. این بخش ها به عنوان علائم آسمانی پیش از بازگشت مسیح تفسیر شدن. خب یه خورده اینا طولانی شد، خیلی عجیب غریب شد. مخلص کلامش این بود که آقا پیش از اومدن حضرت مسیح سه اتفاقات قراره بیفته: ماه خونین بشه، ماه گرفتگی پیش بیاد، خورشید گرفتگی پیش بیاد. آماده باشید. حالا بر اساس اون اساطیری که دارن به این قائل هستن. مهم اینه که اونا به این قائل هستن. یه دیوونه میخواد سر تو رو با سنگ بزنه، بتر کنه. درسته اون دیوونه است، ولی خب قائل به اینه که میخواد با اون سنگ تو رو بزنه و تو قرار به هر حال آسیب ببینی. حالا با توجه به مسائلی که عنوان شد میتونیم متوجه بشیم که دونالد ترامپ که یک اوانجلیست بسیار معتقد و مذهبی هستش، از حمله مجدد به خاورمیانه منظورش چیه؟ بریم سراغ تاریخ این دوتا ماه گرفتگی که اونقدر درباره باشون صحبت کردیم. ماه گرفتگی اصلی همونی که توی 14 مارس اتفاق افتاد که مصادف شد با شب پس از پایان جشن پوریم. حالا پوریم چی هستش؟ پوریم هم که میدونیم کدوم جشن دیگه، همون جشنی که یهودیای اسرائیل برای کشتن 70,000 تا ایرانی میگیرن. اگه بخوام خیلی سریع توضیحش بدم باید بگم که این عید به خاطر نفوذ خانم استر به دربار خشایارشاه هستش و راضی کردن شاه برای حذف هامان که میشد صدر اعظم. بعد از حذف صدر اعظم یعنی هامان، استر که حالا ملکه شده بود، تو روز 5 فروردین با کمک عموش یعنی مردخای خشایارشاه رو مست میکنن. 5 فروردین دستور قتل 70,000 ایرانی رو میدن که میشه 13 فروردین. این اتفاق میفته. برای همین عدد 13 از نگاه ما ایرانی ها هنوزم نحسه و 13 به در رو به خاطر همین برگزار میکنیم که از خونه میزنیم بیرون که یک بار دیگه توی خونه خودمون کشته نشیم. حالا شما بشین اسم این روزو بذار روز طبیعت که ما حقیقت رو از خاطر ببریم. زهی خیال خام، زهی خیال باطل. God please no! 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 خلاصه کلی از اقوام ایرانی از بین میرن و فکر کنیم مثلا کلی
اقوام داشتیم مثل کرد و لور و گیلک و بلوچ، اینا خب اینا همه از بین رفتن. حالا اینا میشینن این روز رو به عنوان موفقیت خودشون جشن میگیرن و یه عروسک هم درست میکنن، نماد هامان هستش یعنی همون صدر اعظم، و شروع میکنن توی خیابون آتش زدن. جالب بدونید که امسال بعد از پایان این جشن بود که این ماه گرفتگی اتفاق افتاد و همه اینا رو برده رو حالت ویبره و حالت جنون بهشون دست داده که دارن این همه حرکت میزنن داخل خاورمیانه و اینا. ماه گرفتگی بعدی هم که قراره اتفاق بیفته تاریخ 7 سپتامبر هستش، میشه شهریور، 16 شهریور. من این نکات رو برای ترسوندن و رعب و وحشت و چیز دیگه نگفتم، بخوام بازارگرمی کنم ویو رو ببرم بالا، نه، فقط خواستم از اتفاقاتی که داره میفته و در حال رخ دادن با خبر بشیم، چون میدونم رمز پیروزی آگاهیه، پس باید آگاه باشیم. انشالله با کمک شما تجربه خانم ابوعلی رو هم ضبط میکنیم و به زودی صحبت‌های ایشون رو هم میشنویم که ببینیم چه اتفاقاتی رو هم ایشون دیدن. از طریق شماره کارت زیر هم میتونید برای ضبط این مصاحبه همراهمون باشید و اندکی صبر، سحر نزدیک است. تا انتشار یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.